چی قدر این مردم از الله سبحانه و تعالی دور شدن، اینو فراموش کردن، مردن فراموش کردن، جان دادن فراموش کردن، عذاب قبر فراموش کردن، زنده شدن بعد از مرگ فراموش کردن، پول صراط فراموش کردن، میزان فراموش کردن، جنت و دوزخ فراموش کردن، محاسبه، حسابات، اجراتی که برای الله سبحانه و تعالی میتونن فراموش کردن، همه چی را فراموش کردن. و الا شخصی که ایمان به این چیزها داشته باشه آیا جرأت میکنه در همچنین یک صحیفه هایی که پر از فسق است و فساد است رفته آبونه شوه، تماشا کنه، برآمده در بین مردم زینای خودش نقل کنه؟ وار که خیلی مصیبت است جوانا، وار که مصیبت است، مصیبت. الله رحم کنه بالای امت اسلامی، رحم کنه بالای جوانای ما. مردم قدر شهوت پرست شدن، شهوت زده شدن. بله باید احتیاط کنید دوستان عزیز، این صحیفه ها دور شوید. به الله قسم اینو از این صحیفه ها جز هلاکت و بدبختی دیگر هیچ چیزی نیست. دنیا و آخرت تو نمیسوزونه با این صحیفه ها. شهوت پرست میشه، شهوت زده میشه، فاسق میشه، فاجر میشه، زیناکار میشه. الله سبحانه و تعالی دنیا و آخرت تو هلاک میکنه، خرابتون میکنه. بله متاسفانه این چیزا در این روز زیاد دیده میشه. همون سال 2005 بود. من این قصه را برای همون هایی میکنم که امروز شبها و روزها زنا میکنن، از الله نمیترسن، براشون قصه میکنم گوش کنن. در شبکه ابونه شدن رو فراموش نکنید، زیرا در شبکه ابونه شدن شما نه تنها با خود یک چیز نمیگیرید، شما از اون شخصانی میشوید که دینمون را پهن میکنید. سال 2005 یا اولی 2006 بود. در تاجیکستان بودیم. یک چند نفر نزد رحمتی برادرم اومدن، برادرم اکای من که الله رحمتش کنه، داملا از دنیا گذشت، امام خطیبی مسجد خزفان بود، داملا نظرالله. آمدن داملا برآمد، بیرون برآمد، من با او برآمدم. بیرون برآمدیم، یک چند نفر آمدن گفتن در همین نزدیکی‌ها، در همین نزدیکی‌ها، در همون دامهای اطرافی محله ما، من نام او محله را نمیگیرم تا اینکه بیزارم این گپ خاموش پنهانی بمانه، حتی همون نام همون خانه و همون اولیتسه و همون منطقه شم در یادم است. گفتن در داخل خانه یک بچه و یک دختر هر دوش در داخل وانه مردیان، در داخل وانه در حمام مردیان، لیچ برانه مردیان. از همه خطرناکش در این بود که همین بچه و همین دختر در پشت همین ها پنجه به مانند پنجه یک حیوان دیده میشد، یعنی مثل ناخونان خرس یا ناخون پلنگ مثلا پشت میکنه کو میکنه میدرانه، همین خیلی کندگی پشتای هر دی همینا را بود. هر دش همونجا تلخکف شده، کبود شده، هر دو در داخل همون وانه مردیان. وقتی داملا در این قصه کردن داملا هوش از سرش کند. بعد که زیادتر جستجو کردیم فهمیدیم هر دی این جوان در داخل همون وانه زنا میکردین. این دختر زنی کدام یک مردی دیگر بود، از شوهر داشته است. آمدن از این مردک هر دوش در داخل همون وانه همونجا زنا میکردین. و الله سبحانه و تعالی ببین هر دی اینا را در همون حالتی که زنا میکردن هر دی اینا را هلاک کرد. لیکن گپ در سر اینه که پشتی اینا در این پنجه چی است؟ این پنجه چی است؟ آیا اینا را دیوه و بالای سرشان، آیا ملائکه بود که پشت اینا را هم خلق کن؟ آیا ملک الموت بود در این لحظه آمد؟ اینا چگونه مردن؟ یعنی باید بیستیم فکر کنیم یک بار. این چیزی است که دوستان عزیز من از حیات خودم براتون قصه میکنم، خودم قصه میکنم براتون. یعنی باید از الله بترسیم. زنا حرام است، زنا هم جنایت است هم خیانت. زنا جنایت است، یعنی الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه ولا تقربوا الزنا، نمیگه زنا نکنید، میگه حتی راههایی که شما را به زنا برده میرسانه از همون راهها دور شوید. یعنی با زنهای نامحرم در یک خانه تنها نمانید، یعنی نامبری تلفنی دختر نگی، با او سویدن یا نکن، تنها نمان، سخنهای شهوت انگیز نگو، خنده نکن، مذاق و مسخره بازی نکن. هر راهی که شما را قدم به قدم به زنا میبره از همون راه ها حتی دور شوید. و شخصی که زنا میکنه او جنایت میکنه نزد الله سبحانه و تعالی و جنایتکار است. ولی دیگه
دیگرش این که خیانت است. با همون زنی که زنا میکنن، اون زن یا دختر کسی هست، یا خواهر کسی هست، یا مادر کدام یک جوان است، یا همسر یک مرد دیگر. هر زن از خودش پدر داره یا برادر داره یا شوهر داره یا فرزند داره. یکی از این مردها را داره. این خیانت است. کدامی من و شما راضی هستیم که در نصف شب خواهر ما یا مادر ما یا همسر ما به طور مثال خودی همسر نصف شب جاگه ما را ترک کرده رفته با یک مرد بیگانه زنا کنه؟ کدامی من و شما به همین راضی هستیم؟ وقتی که با او زن زنا میکنی و این زن آخی زن یک مرد دیگر ای الله هلاک کنه زناکارا را اگر هدایت نیاوند، این فاسقا و فاجرایی که جامعه را خراب کردن. وقتی که با او زن زنا میکنی آخی همون زن دختر یک مرد دیگر است، زن یک مرد دیگر است، خواهری همو است یا مادر یک جوان مرد است. وقتی نمیخوایی که با مادرت زنا کنن، نمیخوایی که با خواهرت زنا کنن، با دخترت زنا کنن، با همسرت زنا کنن، برای چی با یک زنی بیگانه رفته زنا میکنی؟ چی با همین خیانت هم میکنی؟ چی با همین خیانت هم میکنی ای نوجوان مرد؟ الله هدایتت کنه. البته زناکاران در این دنیا و در آخرت خوار و ذلیل میشوند، خوار و ذلیل میشن. زنا سبب میشه که در جامعه بیماری های خطرناک و خطرناک زیاد میشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن لم تظهر الفاحشه في قوم قط الا فشى فيهم الطاعون والاوجاع التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا. هر قومی که فحشا، زنا، بی‌حیایی را در بین خود نشر میکنند، الله سبحانه و تعالی در عوض اینها را به ویروس ها و بیماری های خطرناک گرفتار میکنند. و این بیماری های سیرایت کننده هستند، مثل ایدز، سپید، سیفلیس، پنجه میمون، بیماری های خطرناک از حساب همین زنا. اینا همش با وجود آمدن. میلیون ها سالانه میمرن از این بیماری ها. ولی و این چنین و گرسنگی را میگه در بین مردم میاره. ببینید مردم ما امروز نانی خوردن ندارن. این شکایت ها از گرسنگی است. سببش چی است؟ سببش این فسق است، فجور است. الله هدایت کنه آنهایی را که شب‌های طولانی در دیسکوتک ها، در شب نشینی ها، در کلیان خانه ها، در فاحشه خانه ها، در صحیفه هایی که فسق و فجور و فساد و زنا رکلام میشه و نشر میشه و مردم دعوت میکنن. الله هدایتشان کنه. الله هدایتشان کنه. ای انسان باید از الله بترسه. ای مردم چگونه تو در یک گروه داخل میشید در اونجا یک زن یک فاحشه تمامی اعضای بدنش رکلام داره، زینای کردگی خچه نقل داره، در اونجا رفته آبونه شده و یک گوش میکنی. باور که مصیبت است. هیچ امکان نداره یک شخص مؤمن این کارا بکنه. همون لحظه فکر که ملک الموت بیا و جان تا بگیرد، همون لحظه بمری. یکی بمری چی میگی پیش الله سبحانه و تعالی؟ همون خاطر زانی در حالت زنا کردن مؤمن نیست.